شنوندگان عزیز، توجه شما را جلب می کنم به اخبار هند، منطقه و جهان. نخست سرخط اخبار. دولت به ایالات توصیه کرده است که به طور مؤثر شیوع آنفولانزای مرغی را مدیریت کنند. ملت هند در حال آماده شدن برای بزرگترین تمرین واکسیناسیون کووید 19 در جهان. دونالد ترامپ اولین رئیس جمهور امریکاست که 2 بار استیضاح می شود. هند با بیش از 1,146,000 بهبود جمعی تا کنون در مبارزه با کرونا همچنان پیروز میدان است. اکنون توجه شما عزیزان را جلب می کنم به مشروع اخبار. دولت هند به ایالات توصیه کرده است که به طور مؤثر شیوع آنفولانزای مرغی را مدیریت کنند. در یک بیانیه وزارت اشیلات، دامداری و گاوداری گفته شده است که تا دیروز موارد آنفولانزای مرغی در 10 ایالت تایید شده است. موارد مرگ و میر غیر طبیعی پرندگان در منطقه گاندربال، جامو و کشمیر و 4 منطقه در جارکند نیز گزارش شده است. این وزارت گفت برای مقابله با این وضعیت از ایالات خواسته شده تا با وزارت صحت و جنگلداری هماهنگی‌های لازم را در مورد این موضوع حساس به عمل آورند. همچنین از ایالت‌ها خواسته شد تا به اندازه کافی تجهیزات محافظتی را تهیه کرده و اقدامات امنیتی زیستی را در مرغداری‌ها حفظ کنند. آنها برای شناسایی از آزمایشگاه‌های BSL در سطح ایالات، جهت تسریع در شناسایی عفونت در ایالت و معرفی به موقع مکانیسم کنترل هدایت شدند. همچنین از ایالت‌ها خواسته شد که از شیوع آلودگی در طیور جلوگیری کنند، زیرا این امر هزینه اقتصادی بالایی را برای مرغداران خواهد داشت. وزارت مذکور بیان داشت که مشخص شده است که بسیاری از ایالت‌ها عرضه مرغ و محصولات مرغ از سایر ایالت‌ها را ممنوع کردند. این کشور از دولت‌های ایالتی خواسته است در چنین تصمیم تجدید نظر کنند، زیرا این امر تأثیر منفی بر صنعت طیور خواهد داشت. و ملت هند در حال آماده شدن برای بزرگترین تمرین واکسیناسیون کووید 19 در جهان که روز شنبه آغاز می شود می باشند. قرار است این سیستم ایمنسازی عظیم توسط نخست وزیر نریندرا مودی افتتاح و راه اندازی شود. طی این آماده سازی واکسین ها با طیاره های حامل واکسین به میدان های هوایی سراسر کشور پرواز کرده و شتاب بیشتری به خود خواهد گرفت. از میادین هوایی مختلف واکسین ها برای آماده سازی تمرین تلقیح از روز شنبه به شهرها و شهرهای کوچک ارسال می شوند. از آسام به گوا و از جامو و کشمیر به کرالا. واکسن ها با دقت و سرعت به گوشه های دور کشور منتقل می شوند. بر اساس گزارش ها طی 2 روز گذشته 95% از دوزهای 1.1 کرور واکسین کوویشیلد خریداری شده توسط دولت تحویل داده شده و به نزدیک 60 نقطه گیرنده در سراسر هند ارسال شده است. از 55 لک دوز کوواکسین بومی توسعه یافته توسط کمپانی بهارت بایوتک مستقر در حیدرآباد، اولین بسته 2.4 لک دوزی به 12 ایالت اعزام شده است. وزارت صحت گفت واکسین ها متناسب با پایگاه داده های کارکنان مراقبت های صحی به همه ایالت ها و مناطق اتحادیه اختصاص یافته است. مطابق با لیست اولویت های ملی، واکسین ابتدا به کارگران مراقبت های بخش صحی و خط مقدم داده می شود. در هر جلسه واکسیناسیون حد اکثر 100 زینف در روز را شامل می شود. با توجه به انگیزه واکسیناسیون کووید 19، وزارت صحت تصمیم گرفته است در مشورت با دفتر رئیس جمهور هند روز واکسیناسیون فلج اطفال را که به عنوان روز ملی ایمنسازی نیز شناخته می شود به تاریخ 31 این ماه تغییر دهد.
رئیس جمهور رامنات کووند روز ملی ایمنسازی فلج را در 30 جنوری که یکشنبه است با استفاده از قطره فلج اطفال به برخی از کودکان در مقر ریاست جمهوری آغاز خواهد کرد. این تصمیم مطابق با سیاست اعلام شده وزارت صحت هند است تا اطمینان حاصل کند که خدمات کرونا و واکسیناسیون و همچنین خدمات صحی ضروری غیر کرونا به طور همزمان انجام می شوند بدون اینکه تأثیر سو بر یکدیگر داشته باشند. و دونالد ترامپ اولین رئیس جمهور امریکا است که 2 بار استیضاح می شود. مجلس نمایندگان امریکا شب گذشته رأی به اتهام آقای ترامپ در زمینه تحریک حمله دست جمعی هفته گذشته به کنگره امریکا داد. ترامپ با 232 رأی مثبت و 197 رأی منفی توسط مجلس نمایندگان امریکا به اتهام تحریک قیام که منجر به کشته شدن 5 تن و سرقت از پایتخت شد استیضاح شد. این برنامه توسط همه دموکرات‌ها و 10 جمهوری‌خواه از جمله لیز چنی نیز پشتیبانی شد. قبل از 20 جنوری هنگامی که جو بایدن دموکرات رئیس جمهوری را به دست بگیرد، سنا دادگاه برگزار نخواهد کرد. و این معنی که آقای ترامپ از خطر مجبور شدن به ترک زود هنگام فرار خواهد کرد. و هند با بیش از 1,146,000 بهبود و درمان جمعی تا کنون در مبارزه با بیماری کووید 19 همچنان پیروز میدان است. میزان بهبود و درمان ملی افزایش یافته و به میزان 96.52% رسیده است. میزان ابتلای جدید روزانه نیز همچنان زیر 20,000 نفر باقی مانده است. طی 24 ساعت گذشته فقط 16,946 مورد جدید گزارش شده است. در همین بازه زمانی بیش از 17,500 نفر با موفقیت از این بیماری ویروسی رهایی یافتند. شکاف بین بیماران بهبود یافته و موارد فعال در کشور بیشتر شده و تعداد بیماران بهبود یافته تقریباً 48 برابر تعداد موارد فعلی می باشد. بار دوسیه فعال در کشور نزدیک به 213,000 نفر را تشکیل می دهد که میزان آن 2.03% است. از این تعداد تقریباً 60% در قرنطینه خانگی بوده و علائم خفیف تا خیلی خفیف دارند. بیش از 7,43,000 نمونه کووید 19 در 24 ساعت گذشته در کشور آزمایش شد. با این کار رقم آزمایش تجمعی به حدود 18,42 لک مورد رسیده است. وزارت صحت گفت که این امر همچنین منجر به افت نسبی مرگ و میر در حدود 1.44% شده است. تعداد تلفات ثبت شده در سراسر کشور در 24 ساعت گذشته 198 مرگ از دیروز به زیر 200 مرگ کاهش یافته است. و خبر آخر این که 51مین جشنواره بین المللی فیلم هند ادای احترام فراوان به فیلمساز افسانه این کشور به نام ساتیاجیت رای خواهد داشت. این امر در جریان جشن جوایز طلایی IFFI در سال 2019 توسط وزیر اطلاعات و نشرات آقای امیت کار به عنوان بخشی از جشن‌های 100 سالگی ساتیاجیت رای اعلام شد. جشنواره بین المللی فیلم هند فیلم‌هایی از آقای رای به نام‌های چارولاتا، گریبیری، پتر پنچالی، شطرنج کی کلاری و سونار کلا را به عنوان بخشی از این بزرگداشت به نمایش می‌گذارد. خب شنوندگان عزیز، این بود اخبار هند، منطقه و جهان که تقدیم حضور شما عزیزان شد. تا انتهای برنامه با ما همراه باشید. تفسیر روز عنوان است: هند بزرگترین تطبیق واکسیناسیون کووید 19 در جهان را آغاز می‌کند. هند از تاریخ 16 جنوری در یکی از فعالیت‌های گسترده جهانی شروع به تلقیح 1.3 بیلیون جمعیت خود در برابر ویروس کرونا می‌کند. در مرحله اول این وظیفه پرچالش و پیچیده 30 میلیون نفر از کارکنان خط مقدم و صحت تحت پوشش قرار می‌گیرند. به دنبال آن واکسیناسیون 270 میلیون نفر از افراد بالای 50 سال و گروه‌های سنی زیر 50 سال مبتلا به بیماری‌های مزمن یا با خطر بالای عفونت
انجام می شود. هدف این است که تا ماه جون سال روان 300 میلیون نفر تقریبا برابر با کل جمعیت آمریکا واکسینه شود. این مقیاس بی سابقه‌ای در زمینه امنسازی خواهد بود. هند از توسعه تولید تا تبدیل شدن به یک تامین کننده اصلی با دو واکسین ساخت هند به نام‌های کووکسین و کوویشیلد نقشی اساسی در برنامه امنسازی جهانی بازی خواهد کرد. کووکسین اولین واکسین بومی ساخت هند علیه بیماری کووید 19 توسط شرکت داروسازی بھارت بایوتک مستقر در حیدرآباد تولید می شود. واکسین دوم کوویشیلد به طور مشترک توسط دانشگاه اکسفورد و کمپانی داروسازی استرازینکا ساخته شده و توسط مؤسسه سیروم هند در پونه تولید می شود. صدر اعظم نریندر مودی در مورد واکسین ها گفت هند آماده است تا با دو واکسین ضد ویروس کرونا ساخته هند مردم را نجات دهد. اخیراً به این دو واکسین تایید اضطراری توسط نهاد کنترل داروی عمومی هند اعطا شده است. واکسین های تایید شده در مقایسه با سایر واکسین های سراسر دنیا بسیار مقرون به صرفه هستند. برای تلاش در تلقیح در سطح بالا حدود 150,000 کارمند در 700 منطقه به طور ویژه آموزش دیدند. دولت مرکزی این فعالیت ها را در همکاری نزدیک با همه ایالات، سرزمین های اتحادیه و سهامداران انجام داده است. برای آزمایش آمادگی کشور چندین مرحله آزمایشی در سطح ملی شامل تهیه واکسین ها و تزریق های آزمایشی در 737 منطقه در 303 ایالت و سرزمین های اتحادیه انجام شد. هدف از اجرای این آزمایشات آزمایش مکانیزم های واکسیناسیون کووید 19 در عرصه صحت بود. این تمرین همچنین برای ارزیابی امکان عملیاتی استفاده از برنامه نرم افزار کووین در یک زمینه میدانی برای برنامه ریزی، اجرا و گزارشدهی در سطح ناحیه، منطقه و ایالت بود. فناوری قوی و قابل اعتماد برنامه کووین اساس و پشتیبان تمرین امنسازی در سراسر کشور را تشکیل می‌دهد. دولت 29,000 نقطه زنجیره سرد، 240 کننده سیار، 70 فریزر، 45,000 یخچال فریزر، 41,000 فریزر صنعتی و 300 یخچال خورشیدی آماده کرده است. دولت 4 انبار وسیع ایجاد کرده تا واکسین ها را در آن تحویل بگیرد و آنها را به موتورهای توزیع کننده مجهز به کنترل دم انتقال دهد. هند پس از ابتکار عمل در سال گذشته استفاده از هیدروکسی کلوروکوین برای درمان این بیماری واکسین های ویروس کرونا را به خود اختصاص داده است. هند از تجربه و تخصص خود در زمینه برگزاری انتخابات در سراسر کشور و برنامه‌های منظم امنسازی کودکان برای واکسیناسیون فلج اطفال و بیماری سل استفاده خواهد کرد. لازم به ذکر است که هند قبلا کیت‌های تجهیزات حفاظت شخصی، ماسک‌ها، ونتیلاتورها و کیت‌های آزمایش بیماری کووید 19 را از خارج وارد می‌کرد، اما امروز جهان در انتظار واکسین های تولید هند علیه ویروس کرونا می باشد. باید خاطر نشان کرد که دولت هند آماده است تا همه ظرفیت های خود را در تولید واکسین به کار گیرد. هند ممکن است به قطب واکسین کرونا تبدیل شود، زیرا بسیاری از کشورها میلیون ها دوز ساخت هند را در نظر گرفته‌اند. چندین کشور از هند از طریق دولت به دولت یا با سفارش مستقیم با تولید کنندگان واکسین درخواست سفارش کردند. این تجهیزات محدودی را نیز به نپال، بنگلادش، بوتان، سریلانکا و میانمار ارسال خواهد کرد. علاوه بر همسایگان هند، برزیل، مراکش، عربستان سعودی و آفریقای جنوبی نیز اعلامیه‌های رسمی خود را برای درخواست واکسین از هند اعلام کردند. از آغاز این روند دهلی نو پیشتاز واکنش جهانی در مبارزه مشترک با بیماری همگیر ویروس کرونا بوده است. این همکاری بین المللی در این زمینه به ویژه با همسایگان را وظیفه خود می دانند. در سطح جهانی نیز هند بیشتر از هر کشور دیگری واکسین ها را تولید و تهیه می کند.
همچنین با فراهم نمودن بیش از 1 بیلیون دوز واکسین به نهاد گادی کووکس به حمایت از مردم در 91 کشور دیگر کمک خواهد کرد. این با ایفای نقشه محوری در تولید و تامین عادلانه واکسین کرونا در سراسر جهان قصد دارد تا بحران کرونا را به پایان برساند.